واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدیر. و بدانید که هر گونه غنیمتی به دست آوردید 1/5 برای خدا و برای پیامبر و برای خیشان و یتیمان و مسکینان و در راه ماندگان است. اگر به خدا و آنچه بر بنده خود در روز فرقان، روز برخورد دو گروه نازل کردیم ایمان آورده اید و خداوند بر هر چیز تواناست. اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسمیع علیم. آنگاه که شما به کناری نزدیک تر بودید و آنها به کناری دورتر بودند و کاروان قریش پایین تر از شما بود و اگر با یکدیگر وعده می گذاشتید قطعا در انجام وعده خود اختلاف می کردید، ولی خداوند بدون میعاد شما را جمع کرد و روبروی یکدیگر قرار داد تا کاری را که می بایست انجام شود به انجام برساند، تا آنکه هلاک می شود از روی دلیل هلاک شود و کسی که زنده می ماند از روی دلیل زنده ماند و همانا خداوند شنوای داناست. اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا ولو اراکهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الامر ولكن الله سلم انه علیم بذات الصدور. به یاد آور آنگاه که خداوند عده آنها را در خوابت به تو اندک نشان داد و اگر زیاد نشان میداد مسلماً سست می شدید و در این کار اختلاف می کردید، ولی خداوند شما را از سستی و اختلاف سلامت داشت، بیگمان او به آنچه در سینه هاست آگاه است. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. و به یاد آور آنگاه که چون با هم روبرو شدید آنها را به چشم شما کم نشان داد و شما را نیز به چشم آنها کم جلوه داد تا خداوند کاری را که می بایست انجام شود به انجام برساند و همه کارها به خدا بازگردانده می شود. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة
فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که با گروهی از دشمن روبرو شدید پایدار باشید و خدا را بسیار یاد کنید تا رستگار شوید. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. و خدا و پیامبرش را اطاعت کنید و با همدیگر نزاع نکنید که سست شوید و قوت شما از میان برود و صبر کنید، بیگمان خداوند با صابران است. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. و مانند کسانی نباشید که با سرکشی و خودنمایی به مردم از سرزمین خود مکه بیرون آمدند و مردم را از راه خدا باز می داشتند و خداوند به آنچه می کنند احاطه دارد. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. و به یاد آور هنگامی را که شیطان اعمال آنها را در نظرشان بیاراست و گفت امروز هیچ کس از مردم بر شما پیروز نخواهد شد و من حامی و پناه دهنده شما هستم. پس هنگامی که دو گروه روبرو شدند به عقب بازگشت و گفت بیگمان من از شما بیزارم، به راستی من چیزی را میبینم که شما نمیبینید. همانا من از خدا میترسم و خداوند سخت کیفر است. اذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. و به یاد آورید هنگامی را که منافقان و آنان که در دلهایشان بیماری است میگفتند اینان را دینشان بفریفته است و هر کس بر خدا توکل کند پس بیگمان خداوند پیروزمند و حکیم است. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. و اگر ببینی هنگامی که فرشتگان مرگ جان کافران را میگیرند به صورت و پشت آنها میزنند و میگویند عذاب سوزنده را بچشید. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبید. این به خاطر کارهایی است که پیش از این فرستاده اید و آنکه خداوند هرگز نسبت به بندگانش ستم روا نمی دارد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم
كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شدید العقاب. همانند شیوه فرعونیان و کسانی که پیش از آنان بودند به آیات خدا کفر ورزیدند، پس خداوند آنها را به کیفر گناهانشان فرو گرفت. مسلما خداوند نیرومند و سخت کیفر است. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. این بدان خاطر است که خداوند هیچ نعمتی را که بر قومی ارزانی داشته تغییر نمی دهد تا آنکه آنها روش خودشان را تغییر دهند و بیگمان خداوند شنوای داناست. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. مانند شیوه فرعونیان و کسانی که پیش از آنان بودند آیات پروردگارشان را تکذیب کردند، پس آنان را به کیفر گناهانشان هلاک کردیم و فرعونیان را غرق نمودیم و همه آنها ستمکار بودند. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. یقینا بدترین جنبندگان نزد خدا کسانی هستند که کافر شدند، پس آنان ایمان نمی آورند. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. کسانی که با آنها پیمان بستی سپس هر بار پیمان خود را می شکنند و آنها در خیانت و پیمان شکنی از خدا نمی ترسند. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. پس اگر آنها را در میدان جنگ بیابی چنان به آنان حمله ببر تا کسانی که پشت سر آنها هستند بترسند و باشد که پند گیرند. و اما تخافن من قوم خیانة فانبذ الیهم على سواء ان الله لا يحب الخائنین. و اگر از خیانت قومی بیم داشتی منصفانه پیمانشان را به سوی آنان بینداز، به راستی که خداوند خائنان را دوست نمی دارد. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا انهم لا يعجزون. و کسانی که کافر شدند نپندارند که پیشی گرفته اند، آنها هرگز ما را ناتوان نخواهند کرد. و اعدوا لهم ما استطعتم من قوة و من رباط الخیل ترهبون به عدو الله و عدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. و آنچه از نیرو در توان دارید برای مقابله با آنها آماده سازید و همچنین از اسبان بسته ورزیده مهیا کنید تا به وسیله آن دشمن خدا و دشمن خود را بترسانید و همچنین دشمنان دیگری غیر از آنها را که شما نمی شناسید و خدا آنها را می شناسد بترسانید و هر چیزی را که در راه خدا خرج می کنید پاداشش به تمام و کمال به شما داده می شود و به شما ستم نخواهد شد. و این جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله انه هو السمیع العلیم. و اگر به صلح مایل شدند پس تو نیز از در صلح درآی و بر خدا توکل کن، بیگمان او شنوای داناست. و این یریدوا ان یخدعوک فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. و اگر بخواهند تو را فریب دهند پس خدا برای تو کافی است، اوست که با یاری خود و مؤمنان تو را تأیید و تقویت کرد. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. و بین دلهای آنها الفت داد اگر تمام آنچه را که در روی زمین است خرج می کردی نمی توانستی بین دلهایشان الفت دهی، ولی خدا در میان آنها الفت داد، همانا او پیروزمند و حکیم است. یا ایها النبی حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنین. ای پیامبر، خداوند تو را و کسانی از مؤمنان را که از تو پیروی کرده اند از شر دشمنان کفایت می کند. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. ای پیامبر، مؤمنان را به جنگ تشویق کن. اگر 20 نفر بردبار از شما باشند بر 200 نفر از کافران غلبه می کنند و اگر 100 نفر از شما باشند بر 1000 نفر از کسانی که کافر شدند غلبه می کنند، زیرا آنان گروهی هستند که نمی فهمند. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. اکنون خداوند به شما تخفیف داد و دانست که در شما ناتوانی است، پس اگر 100 نفر بردبار از شما باشند
بر 200 نفر پیروز می شوند و اگر از شما 1000 نفر باشند به فرمان خدا بر 2000 نفر پیروز خواهند شد و خداوند با صابران است. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. هیچ پیامبری را سزاوار نیست که اسیرانی داشته باشد تا آنکه در زمین کشتار بسیار کند. شما متاع دنیا را می‌خواهید و خداوند سرای آخرت را برای شما می‌خواهد و خداوند پیروزمند و حکیم است. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. اگر حکم پیشین الهی نبود قطعا در آنچه گرفتید عذاب بزرگی به شما میرسید. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحیم. پس از آنچه غنیمت گرفته اید حلال و پاکیزه بخورید و از خدا بترسید، همانا خداوند آمرزنده مهربان است. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحیم. پیامبر به اسیرانی که در دست شما هستند بگو اگر خداوند خیری در دلهای شما بداند بهتر از آنچه از شما گرفته شد به شما خواهد داد و شما را می آمرزد و خداوند آمرزنده مهربان است. وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. و اگر بخواهند به تو خیانت کنند پس آنها پیش از این نیز به خدا خیانت کردند و خداوند تو را بر آنها پیروز گردانید و خداوند دانای حکیم است. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. همانا کسانی که ایمان آوردند و هجرت کردند و با اموال و جانهایشان در راه خدا جهاد نمودند و کسانی که ایشان را پناه دادند و یاری نمودند اینان یاران یکدیگرند. و کسانی که ایمان آوردند و هجرت نکرده اند شما هیچ گونه دوستی و مسئولیتی در برابر آنها ندارید تا آنکه هجرت کنند
و اگر در کار دین از شما یاری خواستند پس بر شماست که آنها را یاری کنید، مگر بر علیه گروهی که میان شما و آنها پیمانی است و خداوند به آنچه میکنید بیناست. والذین كفروا بعضهم اولیاء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. و کسانی که کافر شدند دوستدار و یاور یکدیگرند. اگر شما ای مؤمنان این کار را نکنید فتنه و فساد بزرگی در زمین برپا خواهد شد. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کریم. و کسانی که ایمان آوردند و هجرت نمودند و در راه خدا جهاد کردند و کسانی که ایشان را پناه دادند و یاری نمودند، اینان مؤمنان حقیقی هستند، برای آنها آمرزش و روزی شایسته ای خواهد بود. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. و کسانی که بعد از آنها ایمان آوردند و هجرت نمودند و به همراه شما جهاد کردند پس آنان از شما هستند و خویشاوندان در کتاب خدا نسبت به یکدیگر سزاوارترند و همانا خداوند به همه چیز داناست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. اعلام بیزاری از سوی خدا و پیامبرش به کسانی از مشرکان است که با آنها پیمان بسته اید. فسیحوا فی الارض 4 اشهر واعلموا انکم غیر معجز الله وان الله مخزی الكافرین. پس 4 ماه مهلت دارید که در زمین سیر کنید و بدانید که شما نمی توانید خدا را ناتوان سازید و همانا خداوند خوار و رسوا کننده کافران است. و اذان من الله و رسوله الى الناس يوم الحج الأكبر ان الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. و این اعلامی است از جانب خدا و پیامبرش به مردم در روز حج اکبر که خداوند و پیامبرش از مشرکان بیزارند. پس اگر توبه کنید برای شما بهتر است و اگر روی بگردانید
پس بدانید که شما نمی توانید خدا را ناتوان سازید. و کسانی که کافر شدند به عذاب دردناکی بشارت ده. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. مگر کسانی از مشرکان که با آنها پیمان بسته اید آنگاه آنها چیزی از آن در حق شما فروگذار نکردند و کسی را بر علیه شما یاری ندادند، پس پیمان آنها را تا مدت پیمانشان به آخر و اتمام برسانید. همانا خداوند پرهیزگاران را دوست دارد. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحیم. پس هنگامی که ماه‌های حرام پایان پذیرفت مشرکان را هر کجا یافتید بکشید و آنها را اسیر بگیرید و آنها را محاصره کنید و در هر کمینگاه بر سر راهشان بنشینید. پس اگر توبه کردند و نماز را برپا داشتند و زکات را پرداختند آنها را رها کنید. بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ. و اگر یکی از مشرکان از تو پناه خواست پس او را پناه بده تا سخن خدا را بشنود، سپس او را به محل امنش برسان. این بدان سبب است که آنها گروهی اند که نمیدانند. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. چگونه برای مشرکان نزد خدا و نزد رسولش عهد و پیمانی خواهد بود مگر کسانی که نزد مسجد الحرام با آنها پیمان بستید تا زمانی که بر پیمانشان وفادار ماندند شما نیز بر سر پیمانتان وفادار باشید. بیگمان خداوند پرهیزگاران را دوست دارد. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. چگونه پیمانی باشد در حالی که اگر بر شما پیروز شوند نه خویشاوندی را رعایت می کنند و نه پیمان را. شما را با زبانهایشان خشنود می کنند ولی دلهایشان ابا دارد و بیشترشان نافرمانند. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. آیات خدا را به بهای اندکی فروختند پس مردم را از راه او باز داشتند. آنها کار بدی انجام می دادند.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. درباره هیچ فرد مؤمنی خویشاوندی و پیمان را رعایت نمی کنند و آنان مردمی تجاوزکارند. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. پس اگر توبه کنند و نماز را برپا دارند و زکات را بدهند برادران دینی شما هستند و ما آیات خود را برای گروهی که می‌دانند بیان می‌کنیم. وَإِن نَكَثُوا أَيْمَانَهُم مِّن بَعْدِ عَهْدِهِمْ وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. و اگر سوگند و پیمانهای خود را پس از عهد و پیمان خیش شکستند و در دین شما طعن زدند، پس با پیشوایان کفر جنگ کنید، زیرا آنها عهد و پیمانی ندارند، باشد که از کردار خود دست بردارند. الا تقاتلون قوما نكثوا ایمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. آیا با گروهی که پیمانهای خود را شکستند و قصد اخراج پیامبر کردند نمی جنگید، در حالی که آنها نخستین بار جنگ با شما را آغاز کردند؟ آیا از آنها می ترسید؟ پس خداوند سزاوارتر است که از او بترسید اگر ایمان دارید. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. با آنها بجنگید تا خداوند با دستان شما عذابشان کند و آنان را رسوا سازد و شما را بر آنها پیروزی دهد و سینه گروه مؤمنان را شفا می بخشد. ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله علیم حکیم. و خشم دلهایشان را از میان میبرد و خداوند توبه هر کس را بخواهد میپذیرد و خداوند دانای حکیم است. ام حسبتم ان تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. آیا گمان کردید که به حال خود رها می شوید در حالی که خداوند هنوز کسانی را که از شما جهاد کردند و غیر از الله و رسولش و مؤمنان را همراز خیش نگرفته اند از دیگران مشخص نکرده است؟ و خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. مشرکان را سزاوار نیست که مساجد خدا را آباد کنند در حالی که به کفر خیش گواهی می‌دهند. آنها اعمالشان نابود شده و در آتش جهنم جاودانه خواهند ماند. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. مساجد خدا را فقط کسی آباد می کند که به خدا و روز آخرت ایمان آورده و نماز را برپا دارد و زکات را بدهد و جز از خدا نترسد. امید است که اینان از هدایت یافتگان باشند. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا آب دادن به حجاج و آباد ساختن مسجد الحرام را همچون عمل کسی که به خدا و روز قیامت ایمان آورده و در راه خدا جهاد کرده است برابر میگیرید؟ خیر، آنها نزد خداوند برابر نیستند و خداوند گروه ستمکاران را هدایت نمی کند. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. مقام کسانی که ایمان آوردند و هجرت کردند و با اموالشان و جانهایشان در راه خدا جهاد کردند نزد خدا برتر است و آنها همان رستگارانند. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. پروردگارشان آنها را به رحمتی از نزد خود و خوشنودی خیش و به باغ‌هایی از بهشت که در آن نعمت‌های جاودانه دارند بشارت می‌دهد. خالدین فیها ابدا ان الله عنده اجر عظیم. همواره در آن جاودانند، بیگمان اجر و پاداش بزرگ نزد خداوند است. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. ای کسانی که ایمان آورده اید،
پدران خود و برادران خود را دوستان و اولیای خود قرار ندهید اگر کفر را بر ایمان ترجیح دادند و کسانی از شما که آنان را دوست و ولی خود قرار دهند پس آنان ستمکارانند. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. بگو اگر پدرانتان و فرزندانتان و برادرانتان و همسرانتان و خویشاوندانتان و اموالی که به دست آورده اید و تجارتی که از کساد آن می ترسید و خانه هایی که بدان دلخوش هستید در نزد شما از خدا و پیامبرش و جهاد در راه او محبوب تر است پس منتظر باشید تا خداوند فرمان عذاب خیش را بیاورد و خداوند گروه نافرمان را هدایت نمی کند. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. به راستی خداوند شما را در جاهای زیادی یاری کرد و پیروزی بخشید و در روز حنین نیز یاری کرد آنگاه که فزونی جمعیتتان شما را شگفت آورده بود پس سودی به حالتان نداشت و زمین با همه فراخی و وسعتش بر شما تنگ آمد و سپس پشت نموده فرار کردید. ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. آنگاه خداوند آرامش خود را بر پیامبرش و بر مؤمنان نازل کرد و لشکریانی فرستاد که شما آنها را نمی دیدید و کسانی که کافر شدند عذاب و مجازات کرد و این است کیفر کافران. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحیم. سپس خداوند بعد از آن توبه هر کس را بخواهد میپذیرد و خداوند آمرزنده مهربان است. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله علیم حکیم. ای کسانی که ایمان آورده اید بیگمان مشرکان پلیدند پس نباید بعد از امسال به مسجد الحرام نزدیک شوند و اگر از فقر می ترسید پس هرگاه خدا بخواهد شما را از فضل خود بی نیازتان می سازد. بیگمان خداوند دانای حکیم است.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. با کسانی از اهل کتاب که نه به خدا و نه به روز قیامت ایمان دارند و نه آنچه را خدا و رسولش حرام کرده حرام می‌دانند و نه دین حق را میپذیرند بجنگید تا زمانی که با ذلت و خواری به دست خویش جزیه بدهند. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون. و یهود گفتند عزیر پسر خداست و نصار گفتند مسیح پسر خداست. این سخنی است که با زبانهایشان میگویند، مشابهت میکنند سخن کسانی که پیش از این کافر بودند. خدا آنها را بکشد چگونه از حق منحرف میشوند. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. آنها دانشمندان و رهبان خیش و همچنین مسیح پسر مریم را معبودانی به جای الله گرفتند، در حالی که دستور نداشتند جز خداوند یکتایی را که هیچ معبودی جز او نیست بپرستند. او پاک و منزه است از آنچه شریک او قرار می‌دهند. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. آنها می‌خواهند نور خدا را با دهان خود خاموش کنند و خداوند ابا می‌کند مگر اینکه نورش را کامل و تمام کند، اگرچه کافران کراهت داشته باشند. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. او کسی است که رسول خود را با هدایت و دین حق فرستاد تا آن را بر همه دینها غالب گرداند اگرچه مشرکان کراهت داشته باشند. یا ایها الذین آمنوا ان كثيرا من الاحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. ای کسانی که ایمان آورده اید، بیگمان بسیاری از احبار و رهبان اموال مردم را به باطل میخورند
و دیگران را از راه خدا باز می‌دارند و کسانی که طلا و نقره را می‌اندوزند و در راه خدا انفاق نمی‌کنند پس آنها را به عذابی دردناک بشارت ده. یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتکوی بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنزتم لأنفسكم فذوقوا ما کنتم تکنزون. روزی که آن را در آتش جهنم گرم کنند پس با آن پیشانی‌هایشان و پهلوهایشان و پشت‌هایشان را داغ کنند و به آنها گفته شود این همان چیزی است که برای خود اندوختید، پس بچشید طعم آنچه را می اندوختید. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. بیگمان تعداد ماه ها نزد خداوند در کتاب خدا از آن روز که آسمان ها و زمین را آفرید 12 ماه است که 4 ماه از آن ماه حرام است. این دین ثابت و درست الهی است. پس در این ماه ها به خود ستم نکنید و دست جمعی با مشرکان بجنگید همان گونه که آنها دست جمعی با شما می جنگند و بدانید که خداوند با پرهیزگاران است. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. همانا به تأخیر افکندن و جابجایی ماه‌های حرام افزونی در کفر است. کسانی که کافر شدند با آن گمراه می شوند. 1 سال آن را حلال و 1 سال دیگر آن را حرام می کنند تا مطابق با تعداد ماه‌هایی شود که خداوند تحریم کرده است. پس آنچه را که خدا حرام کرده حلال می شمارند. اعمال زشتشان در نظرشان آراسته شده است و خداوند گروه کافران را هدایت نمی کند. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قلیل. ای کسانی که ایمان آورده اید شما را چه شده هنگامی که به شما گفته می شود به سوی جهاد در راه خدا حرکت کنید به زمین می چسبید و سستی می کنید؟ آیا به جای آخرت به زندگی دنیا راضی شده اید؟ حال آنکه متاع زندگی دنیا در برابر آخرت جز اندکی هیچ نیست. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا
والله على كل شيء قدیر. اگر برای جهاد کوچ نکنید خداوند شما را به عذاب دردناکی عذاب می کند و قوم دیگری را به جای شما قرار می دهد و هیچ زیانی به او نمی رسانید و خداوند بر هر چیزی تواناست. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. اگر او را یاری نکنید به راستی که خداوند او را یاری کرد آنگاه که کافران او را از مکه بیرون کردند. نفر دوم از دو نفری که آن دو در غار بودند به یار خود ابوبکر می گفت اندوهگین مباش، یقینا خدا با ماست. پس خداوند آرامش خود را بر او فرو فرستاد و با لشکرهایی که شما آن را نمی دیدید او را تأیید و تقویت نمود و کلام کسانی که کافر شدند پایین قرار داد و کلام و آیین خدا بالا و پیروز است و خداوند پیروزمند و حکیم است. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. سبکبار و گرانبار همگی برای جهاد کوچ کنید و با اموالتان و جانهایتان در راه خدا جهاد کنید، این برای شما بهتر است اگر بدانید. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. اگر متاعی نزدیک و دست یافتنی بود و سفری آسان و نزدیک در پیش بود البته از تو پیروی می کردند، ولیکن مسافت راه تبوک بر آنها دور است و به زودی به خدا سوگند یاد می کنند که اگر توانایی داشتیم البته همراه شما بیرون می شدیم. آنها با این کارها خود را هلاک می کنند و خداوند می داند که آنها دروغگو هستند. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. ای پیامبر، خدا تو را ببخشاید چرا به آنها اجازه دادی پیش از آن که راستگویان بر تو آشکار شوند و دروغگویان را بشناسی. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. کسانی که به خدا و روز آخرت ایمان دارند هیچگاه برای ترک جهاد با اموالشان و جانهایشان از تو اجازه نمیخواهند و خداوند نسبت به پرهیزگاران داناست. إن
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. تنها کسانی از تو اجازه می‌خواهند که به خدا و روز آخرت ایمان ندارند و دلهایشان گرفتار شک است و آنها در شک و تردید خود سرگردانند. لو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. و اگر آنها می‌خواستند که همراه شما بیرون شوند ساز و برگی برای آن آماده می‌کردند، ولیکن خداوند از حرکت آنها کراهت داشت، لذا آنها را از حرکت باز داشت و به آنان گفته شد با نشستگان بنشینید. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. اگر آنها همراه شما بیرون می آمدند جز فساد و تباهی چیزی بر شما نمی افزودند و به سرعت در میان شما فتنه انگیزی می کردند و در میان شما افرادی هستند که به سخنان آنها گوش فرا می دهند و خداوند نسبت به ستمکاران داناست. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. راستی که آنها پیش از این نیز فتنه‌گری می کردند و کارها را برای تو دگرگون کردند تا آنکه حق فرا رسید و فرمان خدا آشکار شد و شما پیروز شدید در حالی که آنها کراهت داشتند. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. بعضی از آنها میگویند در ترک جهاد به من اجازه بده و مرا به فتنه و گناه نیفکن. آگاه باشید که آنها در فتنه افتاده اند و بیگمان جهنم کافران را احاطه کرده است. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. اگر به تو نیکی برسد آنها را ناراحت می کند و اگر مصیبتی به تو رسد میگویند ما پیش از این چاره کار خود را اندیشیده ایم و شادمان باز میگردند. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بگو هرگز مصیبتی به ما نرسد جز آنچه خداوند برای ما نوشته است، او مولای ماست و مؤمنان باید بر خدا توکل کنند. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده
أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. بگو آیا برای ما جز یکی از دو نیکی را انتظار دارید و ما برای شما انتظار داریم که خداوند عذابی از نزد خودش به شما برساند یا به دست ما شما را مجازات کند، پس شما انتظار بکشید، بیگمان ما نیز با شما انتظار میکشیم. قل انفقوا طوعا او کرها لن يتقبل منكم انكم كنتم قوما فاسقین. بگو انفاق کنید، چه از روی میل باشد یا به اکراه، هرگز از شما پذیرفته نخواهد شد، زیرا شما مردمی فاسق و نافرمان هستید. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. و هیچ چیز مانع قبول انفاقهای آنها نشد مگر آنکه به خدا و پیامبرش کافر شدند و جز با کسالت برای نماز حاضر نمی شوند و جز با کراهت انفاق نمی کنند. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. پس اموالشان و اولادشان تو را شگفت زده نکند، زیرا خداوند می‌خواهد به وسیله آنها را در زندگی دنیا عذاب کند و در حالی که کافرند جانشان برآید. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. و آنها به خدا سوگند یاد می کنند که از شما هستند در حالی که از شما نیستند، ولیکن آنها گروهی‌اند که می ترسند. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. اگر پناهگاه یا غارها یا تونلی در زیر زمین بیابند، شتابان به سوی آن می گریزند. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. و از آنها کسانی هستند که در صدقات و غنایم به تو خورده میگیرند، پس اگر از آن اموال بهره‌ای به آنها داده شود راضی میشوند و اگر از آن چیزی داده نشود فوراً خشم میگیرند. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. اگر به آنچه خدا و رسولش به آنها داده است راضی باشند و بگویند خداوند برای ما کافی است، به زودی خدا و رسولش از فضل خود به ما عطا می‌فرمایند
ما تنها به سوی خدا رغبت می‌ورزیم برای آنها بهتر بود. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله علیم حکیم. صدقات و زکات ها مخصوص فقرا و مساکین و کارگزاران آن و دلجویی شدگان و برای آزاد کردن بردگان و ادای وام بدهکاران و در راه خدا و به راه ماندگان است. این فریضه ای مقرر شده از جانب خداست و خداوند دانای حکیم است. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. و از آنها کسانی هستند که پیامبر را آزار می‌دهند و می‌گویند گوش و خوش باور است. بگو برای شما گوش نیکیست، به خدا ایمان دارد و مؤمنان را تصدیق می‌کند و رحمت است برای کسانی از شما که ایمان آورده اند و کسانی که رسول خدا را آزار می‌دهند برایشان عذاب دردناکی است. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. منافقان برای شما به خدا سوگند یاد می کنند تا شما را خشنود سازند، در حالی که اگر ایمان داشتند شایسته تر این است که خدا و رسولش را خشنود سازند. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظیم. آیا نمیدانند بیگمان هر کس با خدا و رسولش مخالفت کند پس مسلماً برای او آتش جهنم است، جاودانه در آن خواهد بود؟ این همان رسوایی بزرگ است. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. منافقان میترسند که مبادا سوره ای بر علیه آنان نازل شود و به آنها از آنچه درون دلهایشان است آگاه سازد. بگو استهزا کنید، بیگمان خداوند آنچه را که از آن میترسید آشکار میسازد. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. و ای پیامبر، اگر از آنها بپرسید چرا چنین کرده اید، گویند ما حرف میزدیم، شوخی و بازی میکردیم. بگو آیا خدا و آیات او و پیامبرش را مسخره میکردید؟ لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم
يعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. عذر نیاورید به راستی که شما پس از ایمان آوردنتان کافر شده اید. اگر گروهی از شما را به خاطر توبه ببخشیم، گروه دیگری را عذاب خواهیم کرد، زیرا که مجرم بودند. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. مردان منافق و زنان منافق همه همانند هم و از یک گروهند. به کارهای زشت فرمان میدهند و از نیکیها باز می‌دارند و دستهایشان را از بخشش می‌بندند. خدا را فراموش کردند، پس خدا نیز آنها را فراموش کرد. بیگمان منافقان همان فاسقان هستند. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. خداوند به مردان منافق و زنان منافق و کفار وعده آتش جهنم داده است، جاودانه در آن خواهند ماند، همان برای آنها کافی است و خدا آنها را لعنت کرده است و برای آنها عذاب همیشگی است. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. شما منافقان همانند کسانی که پیش از شما بودند هستید، بلکه آنها از شما نیرومندتر و اموال و فرزندانشان بیشتر بود. آنها از نصیب خود بهره‌مند شدند، پس شما نیز از نصیب خود بهره‌مند شده اید. همچنان که کسانی که پیش از شما بوده اند از نصیب خیش بهره‌مند شده بودند. و شما در سخنان ناپسند فرو رفتید، همان گونه که آنها فرو رفتند. آنان اعمالشان در دنیا و آخرت نابود شد و آنان همان زیانکارانند. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا خبر کسانی که پیش از آنها بودند چون قوم نوح و عاد و ثمود و قوم ابراهیم و اصحاب مدین و شهرهای زیر و رو شده قوم لوط به آنها نرسیده است که پیامبرانشان با دلایل روشن به سوی آنها آمدند ولی نپذیرفتند؟ پس خداوند به آنها ستم نکرد ولیکن خودشان بر خویشتن ستم می‌کردند. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. و مردان مؤمن و زنان مؤمن دوستان یکدیگرند، امر به معروف و نهی از منکر می کنند و نماز را برپا می دارند و زکات را می پردازند و خدا و پیامبرش را اطاعت می کنند. اینانند که خداوند به زودی آنها را مورد رحمت قرار می دهد. بیگمان خداوند پیروزمند و حکیم است. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظیم. خداوند به مردان مؤمن و زنان مؤمن باغ‌هایی از بهشت وعده داده که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن خواهند ماند و نیز خانه‌های پاکیزه‌ای در بهشت‌های جاوید نصیبشان فرموده و خوشنودی خداوند از همه اینها برتر است. این همان کامیابی بزرگ است. یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصیر. ای پیامبر، با کافران و منافقان جهاد کن و بر آنان سخت بگیر و جایگاهشان جهنم است و چه بد سرانجامی است. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. منافقان به خدا سوگند یاد می کنند که سخنان نادرست نگفته اند و به راستی که سخن کفر گفته اند و پس از اسلام آوردنشان کافر شده اند و قصد چیزی خطرناک کردند که به آن نرسیدند. تنها به این سبب عیب جویی می کنند که خدا و رسولش آنها را از فضل خود بی‌نیاز کردند. پس اگر توبه کنند برای آنها بهتر است و اگر روی بگردانند خداوند آنها را در دنیا و آخرت با عذابی دردناک عذابشان می کند و در روی زمین هیچ کارساز و یاوری نخواهند داشت. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحین. بعضی از آنها با خدا عهد و پیمان بستند که اگر خداوند از فضل خود نصیبی به ما دهد قطعا صدقه و زکات خواهیم داد و از نیکوکاران خواهیم بود. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم
معرضون. پس چون خداوند از فضل خود به آنها نصیبی بخشید، به آن بخل ورزیدند و اعراض کنان روی گرداندند و سرپیچی کردند. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. پس این عمل نفاق را تا روزی که او را ملاقات کنند در دلهایشان برقرار ساخت، به سبب آنچه که با خدا وعده کرده بودند خلاف نمودند و عهد شکنی کردند و به سبب آنکه دروغ می گفتند. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغیوب. آیا نمی دانستند که خداوند اسرارشان و سخنان در گوشیشان را می داند و بیگمان خداوند دانای غیب هاست. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. کسانی که از مؤمنان رغبت کننده در صدقات عیب جویی می کنند و کسانی را که جز به اندازه توانایی خود چیزی نمی یابند پس عیب جویی و مسخرهشان می کنند، خداوند آنها را مسخره می کند و برای آنها عذاب دردناکی است. استغفر لهم او لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. پیامبر برای آنها آمرزش بخواه یا برایشان آمرزش نخواه، اگر 70 بار برای آنها آمرزش بخواهی هرگز خداوند آنها را نمی آمرزد. این بدان سبب است که آنها به خدا و پیامبرش کافر شدند و خداوند گروه فاسقان را هدایت نمی کند. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. واپسماندگان از غزوه تبوک از نشستن خود بعد از مخالفت با رسول خدا خوشحال شدند و کراهت داشتند که با اموال خود و جانهای خود در راه خدا جهاد کنند و به یکدیگر گفتند در این گرما برای جهاد بیرون نروید. ای پیامبر به آنان بگو آتش جهنم از این گرم تر است اگر در میافتند. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. پس آنها باید کمتر بخندند و بسیار گریه کنند، این جزای آنچه که انجام میدادند. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج
فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. پس اگر خداوند تو را به سوی گروهی از آنها بازگرداند و از تو اجازه خروج خواستند، پس بگو هرگز با من خارج نخواهید شد و هرگز همراه من با هیچ دشمنی نخواهید جنگید، زیرا شما نخستین بار به نشستن و کنارگیری راضی شدید، پس با پسماندگان بمانید. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. و هرگز بر هیچ یک از آنها که مرده است نماز نخوان و بر کنار قبرش نایست، بیگمان آنها به خدا و رسولش کافر شدند و در حالی که فاسق و نافرمان بودند مردند. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. و اموالشان و اولادشان تو را شگفت زده نکند، زیرا خداوند می‌خواهد به وسیله آنها را در زندگی دنیا عذاب کند و در حالی که کافرند جانشان برآید. وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُنْ مَعَ الْقَاعِدِينَ. و هنگامی که سوره ای نازل شود که به خدا ایمان آورید و همراه پیامبرش جهاد کنید، توانگرانشان از تو اجازه می‌خواهند و گویند بگذار ما با خانه نشینان باشیم. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. ها راضی شدند که با زنان و بازماندگان باشند و بر دلهایشان مهر زده شد، پس آنان چیزی نمیفهمند. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. لیکن پیامبر و کسانی که با او ایمان آوردند با اموال خود و جانهای خود در راه خدا جهاد کردند، نیکی ها همه از آن آنهاست و آنانند که رستگارانند. اعد الله لهم جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ذلك الفوز العظیم. خداوند برای آنها باغهایی از بهشت آماده کرده است که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن خواهند ماند. این کامیابی بزرگ است. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. و عذر آورندگان از اعراب آمدند تا به آنها اجازه داده شود
و کسانی که به خدا و رسولش دروغ گفته بودند در خانه نشستند. به زودی به کسانی از آنها که کافر شدند عذاب دردناکی خواهد رسید. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحیم. بر ناتوانان گناهی نیست و نه بر بیماران و نه بر کسانی که چیزی نمییابند خرج کنند گناهی است. هرگاه برای خدا و پیامبرش خیر خواهی کنند بر نیکوکاران هیچ راه سرزنش نیست و خداوند آمرزنده مهربان است. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. و نه بر کسانی که وقتی نزد تو آمدند که آنها را بر مرکبی سوار کنی گفتی چیزی که شما را بر آن سوار کنم نمییابم. آنها بازگشتند در حالی که از اندوه چشمانشان اشک ریزان بود، چرا که هیچ چیزی برای انفاق نیافتند. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. تنها راه سرزنش بر کسانی باز است که از تو اجازه می‌خواهند در حالی که توانگرند. آنها راضی شدند که با زنان و بازماندگان باشند و خداوند بر دلهایشان مهر نهاده است، پس آنان چیزی نمی‌دانند.